شهدای کربلا را گرامی می‌داریم. امیدواریم که نیکوداشت و تأمل در این رویداد تاریخی و دورانساز برای همه ما درس‌های از فداکاری و ایثار و مسئولیت پذیری و مردم دوستی و همراه داشته باشد. همچنین امروز دوم اسد است و سالیاد شهدای جنبش روشنایی که در یک دسیسه دهشتناک تروریستی مجموعی از چهره‌ها و سرمایه‌های انسانی ما و جوانان عدالتخواه ما در دیمزنگ جانهای شیرینشان را از دست دادند. یاد به نام آنها را گرامی می‌دارم. امیدوارم که همه ما با درک مسئولیت انسانی و تاریخی خود بتوانیم در مسیر آرمان و اهداف آنها گام برداریم و مطابق اصول، ارزش‌ها و معیارهای آنها زندگی کنیم. من واقفم به این که به هر حال نباید در حوزه اموری که در صلاحیت من نیست صحبت کنم، به خاطر که به هر حال ماه محرم است و فرصت برای واعظان دینی و خطبای دینی و مذهبی که در باب مسائل ورزش‌های دینی و مذهبی با شما صحبت کنم و قاعدتاً اولویت مال آنهاست و فرصت هم مال آنها، اما به هر حال نشد که در برابر اصرارها و پافشاری‌های پاره از دوستان مقاومت کنم و اکنون ناگزیر چند دقیقه‌ای در خدمت شما هستم. امیدوارم که به آنچه که عرض می‌کنم توجه کنیم و سعی می‌کنم به مسائل بپردازم که فوریت روزگار ماست و ما در زندگی روزمره خود با آن درگیر هستیم. از هر منظری که نگاه کنیم، از هر مبنا و قاعده‌ای که نگاه کنیم، وضعیت امروز ما هم به لحاظ گستردگی از ابعاد گوناگونی که به تأمل کنیم و درجات بدتر از وضعیت عاشورا و کربلاست. هر مبنای را که ما برای دیدن و سنجش وضعیت خود انتخاب کنیم به ما خواهد گفت که وضعیت ما به درجات از اون چیزی که در کربلا گذشت. هر منظری که نگاه کنید، اگر شما به علم، آموزه های علمی و گزاره های علمی اتکا کنیم، فکت‌ها و واقعیت‌ها را مورد تأمل قرار بدهیم، چنین چیزی را به شما خواهند گفت. در کربلا مجموعه از انسان‌ها در یک جنگ نابرابر و در یک جنگ حماسی و تاریخ‌ساز در برابر بیداد و بی‌عدالتی ایستاد شدند. اما ما امروز یک جامعه بزرگ انسانی و میلیونی در معرض نابودی هستیم. اینجا دیگه مسئله زوال یا نابودی یا از دست رفتن تعداد نیست. همون حرف مشهور شاملوست که صحبت از پژمردن یک برگ نیست، وای جنگل را بیابان میکنن. اینجا صحبت از نسل کشی است، از کشتار جمعی است، از تخلیه جمعی است، از پاکسازی سرزمینی است. اینجا صحبت از کشت دادن‌های اجباری میلیون‌ها انسانه، صحبت از آوارگی میلیون‌ها انسانه، سخن از دربدری و بی‌سرنوشت بودن ده‌ها هزار انسان در پشت مرزهای بیگانه‌ها و در امید و انتظار زندگیه. اینجا صحبت از شلیک کردن بر کودکی است که یک ماه نیست، 6 ماه نیست، 1 ساعته که به دنیا آمده، 1 لحظه‌ایه که به دنیا آمده.
من نمیفهمم اصولا در تصور و تخیل آدمی میتوانه بگنجه که کسی میتونه فی المثل به زنان در حال زایمان در بستر شفاخانه تراندازی کنن یا کودک را که 1 ساعت و 2 ساعت یا به دنیا آمده چگونه برای حفظ مراقبت و در آغوش گرفتنش باید تقلا و کوشش کنیم و برای نجات جان خود هم. این چی درد به آدمی میده چنین صحنه ای؟ داستانی را که شما بار شنیدین یک بخشش همین اکنون بخشی وسیع از جمعیت سرزمینی و پدری ما به دلیل دسترسی نداشتن به آب در حال تخلیه شدنه. جامعه های صنعتی، کشورهای صنعتی به دلیل مداخلات آزمندانه در طبیعت و برای بهره برداری حد اکثری از طبیعت آسیب های به محیط زیست و به اکوسیستم ها وارد کردن که امروز تمام رنج آن را یکسره ما میکشیم. همه ما بی‌آبی، تشنگی، تخلیه شدن سرزمین های آبایی و تاریخی، محو شدن خاطره های سرزمینی، محو شدن تاریخ و در نهایت گم شدن در لابلای فرهنگ ها و جامعه های دیگر که اگر از ما بپرسند کی هستیم، هیچ کدام ما نتوانیم خودمان را جواب بدیم که ما کی هستیم، جدای از مسائل دیگه. اگر شما عقل را مبنا قرار بدهین و با عقل وضعیت اکنون خود را بسنجین با اون وضعیت، عقل و خرد بشری هم به شما خواهد گفت که وضعیت امروزی ما به درجات ترسناکتر و وحشتناکتر و فاجعه بارتر از اون چیزی هست که در کربلا گذشته. اینا واقعیت زندگی ماست. چی ما میخوایم شهامت و جسارت و درک و خرد پذیرفتن آن را داریم یا میپذیریم، یا نه مثل همیشه یا مثل بسیار از اوقات در برهه‌های تاریخی سر خود را میکنیم در میان برف و درگیر میشویم با مسائلی که با واقعیت زندگی و روزگار ما ارتباطی نداره و نفع و ضرری هم ما منطقاً به زندگی ما نمیرسانه. این یک انتخابه و شما میتونین یکی از اینها را انتخاب کنین، یا شهامت و خرد و عقلانیت اینو داشته باشیم که با دهشت‌های زندگی و روزگار خود مواجه شویم، آنها را بپذیریم، فهم کنیم، کوشش کنیم برای فهم عالمانه چنین دردهایی و تلاش کنیم و کوشش کنیم و مسئولیت پذیر باشیم برای درمان آنها، یا نه همچنان به مسیرهایی که گذشتگان ما رفتن ما هم دقیقاً همان مسیرها را برویم و میراثی را برای نسل‌های بعدی خود به یادگار بگذاریم که گذشتگان ما چنین میراث شومی را برای ما به یادگار گذاشتن و امروز تاوان آنها را ما میدهیم، رنج آن را ما میپردازیم، درد آن را ما میکشیم. این یک انتخابه. من میخواستم عرض کنم که مسائل در زندگی و روزگار ما هست که اگر با آنها با دقت و مسئولانه توجه کنین به شما خواهد فهماند که همون حرف امام صادق هست که کربلا و عاشورا یک برش کوتاه یا یک اتفاق در یک نیم روز نبود. عاشورا یک جریان مستمریه که در جریان زمان برای بسیار از جامعه‌های انسانی، بسیار از فرهنگ‌ها و نسل‌ها امکان تکرار شدن را داره. همون سخنی مشهوری که بارها شنیدیم که هر روزی عاشوراست و هر سرزمین کربلا. میتونه هر کسی در موقعیت عاشورا قرار بگیره، جامعه‌های گوناگون میتونه در موقعیت کربلا قرار بگیره، اما چیزی رو که من عرض میکنم اینه که وضعیت ما و موقعیت ما خیلی دشوارتر و خیلی سختتر و خیلی فاجعه بارتر از آنه. اینجا یک انتخابه، انتخاب این که ما در کدام اردوگاه استاد میشیم. شما بارها در ملامت کوفی ها شنیدین دیگه، مشهوره، این بارها تکرار شده در سخنرانی ها که معمولا در قبال حادثه عاشورا از بی‌وفایی کوفه و اهالی کوفه بسیار صحبت میشه. البته میفهمیم که بخش عمده از بار جنگ ها در تاریخ کوفی ها کشیدن، در صفین جنگیدن، در جمل جنگیدن، در نهروان جنگیدن و جنگ های گوناگونی که در دوران اول اسلام بود. خب بخش عمده از نیروهای انسانی و جنگاوران آن را همین شهرها تامین میکردن. خب در کوفه شما دیدین که بعد از حادثه عاشورا یک گروهی به وجود آمد، توابین، یعنی کسانی که از این که در این جنگ تاریخی و در این حماسه تاریخی شرکت نکرده بودند و دلایل و بهانه‌های مختلف
پشیمان شدن از اون چیزی که انجام دادن، از اون غفلتی که انجام داده بودن پشیمان شدن و برای اینکه تاوان چنین غفلت را بپردازن در یک جنگ نابرابر همه‌شان وارد جنگ با بنی امیه شدن و جانهایشان را از دست دادن. آیا در جامعه ما احیانا چنین وجدانهای بیدار وجود داره یا پیدا خواهد شد احیانا که در چنین روزگاری اگر به وظایف و مسئولیت‌های خود عمل نکرد، اگر در جایگاهی که باید استاد شود استاد نشد، احساس پشیمانی کنه از اون چیزی که انجام داده یا از اون چیزی که انجام نداده؟ خب بعد از حادثه کربلا شما قیام مختار را داشتیم، کسانی که به سار به تعبیر عرب‌ها به خونخواهی بلند شدند و کوشش کردند که قاتلان حسین را و قاتلان فرزندان حسین را و کسانی که در کربلا جانهایشان را از دست داده بودند و به شهادت رسیده بودند مجازات کنه. کسانی پیدا شدند که چنین انسان‌های را مجازات کنه و کردند هم. آیا در جامعه ما بعد از این همه خونریزی و ظلم و بیرحمی و این همه بیداد در این جامعه شمشیر انتقامی به دست کسی از میان برکشیده خواهد شد یا نه؟ این سوال روزگار ماست. اینا پرسش هایی که در برابر زندگی امروز ما قرار داره. همچنین ما جامعه هستیم در معرض زوال و نابودی. همچنانی که گفتم، این تصور کنید که این اختصاص به افغانستان نداره. من از همینجا استفاده میکنم 2-3 نکته را در ارتباط با وضعیت اینجا خدمت شما عرض میکنم و تمام. اول مسئله اینه که ما در جامعه مانند جهان اول استرالیایی برای مثال نگران وجه دیگری از موجودیت خود هستیم. اگر در افغانستان سرزمین ما، خاطره ما، تاریخ ما، یادگارها و نشانه‌های گذشته ما در معرض نابودی هست، در اینجا هم به همان پیمانه بسیار از همین عناصر هویت ساز ما در معرض نابودی هست. همین اکنون ما در این جامعه ممکنه کم کم به جای برسیم که رابطه پدر و فرزند، رابطه مادر و فرزند، رابطه اعضای فامیل در خانواده یک رابطه بیولوژیک باشه، نه یک رابطه فرهنگی و زبانی و عاطفی و فرهنگی. ما کم کم تقلیل پیدا میکنیم بسیار زیاده در این جامعه که افراد در درون خانواده ها نمیتونن با اعضای جدید خانواده و نسل‌های جدید خانواده و در کمترین سطح ممکن ارتباط برقرار کنه. این معنیش میشه که ما تقلیل پیدا میکنیم در روابط اجتماعی ما، روابط خانوادگی ما که پیچیده ترین مسئله انسانی هم روابط اجتماعی و خانوادگی هست. این تقلیل پیدا میکنه در حد روابط بیولوژیک، روابطی که در میان حیوانات و در جهان زیست حیوانی هم وجود داره. چنین سطح از روابطی که اکنون در بسیار از خانواده های ما هست، چنین سطح از روابط در جهان حیوانات هم وجود داره. بخش دیگه از چیزی که ما اینجا در حال از دست دادنیم اون بحث هویت تاریخی ما هست. ما به لحاظ فرهنگی اینجا متوجه هستیم که هیچ نوع فعالیت معناداری که بتونه در انتقال فرهنگ اون تسلسل و پیوستگی تاریخی و فرهنگی را میان نسل جدید، نسل‌های جدید و نسل‌های گذشته حفظ کنه و اون تضمین کننده چنین پیوستگی و تسلسلی باشه در جامعه ما وجود نداره. خب چرا این گونه است؟ بسیار ساده است. نگاه کنید. در زندگی مجموعه از نیازهایی که وجود داره، انسان‌ها برای تأمین چنین نیازهای نهاد می‌سازه. نهادهای اجتماعی برای تأمین نیازهای اجتماعی. برای مثال جامعه نیاز داره که آیین‌ها و مناسک دینی و مذهبیشان را تجلیل کنه، از عاشوران گذشته به عمل بیارد، مراسم برپا کنه، مناسک برپا کنه. نیاز داره به چنین نهادی، به چنین جایگاهی، به چنین مرکزی و به کسانی که متولی و کارگزار چنین مراسم ها و مناسک های باید باشن. در حوزه اقتصاد برای مثال شما رو در حوزه مذهب دارید. مثلا من در استرالیا در تمام شهرها بدون استثنا در محافل گوناگون فرهنگی و سیاسی مردم ما بودم. هیچ کدام آنها با پیمانه محرم برای مردم ما جذابیت نداشته اگر معیار میزان شرکت کنندگان یا استقبال از مراسم رو در نظر بگیریم.
این نشان میده که فی مثلا مناسک و آیین‌های مذهبی در جامعه ما مدیریت می شود، رونق دارد، نهاد دارد، متولی و صاحب دارد. صاحبان متولیان آن برای آن کوشش میکنه و جامعه را در این حوزه مدیریت میکنه و حضور مردم در این مراسم ها را به شکل زمینه سازی و سرسازی میکنه. این کار خوبیه، به خاطر که ما نیاز داریم به اینکه بخش از هویت ما، بخش از خاطره تاریخی ما، بخش از ارزش‌های تاریخی ما، بخش از چیزهایی که ما را به یک جامعه کلان یا در یک جهان انسانی هویتی کلان شیعی وصل میکنه، همین مسائل است و این برای بقای ما و برای حیات ما بی‌نهایت مهمه. بی‌نهایت مهم. بخش از مسائل مربوط میشه به حوزه نیازهایی که از وظایف ذاتی حاکمیت سیاسی است. برای مثال مسائل مانند امنیت، خدمات و مسائل مانند این. برای پاسخگویی به چنین نیازهای نهادهای دولتی وجود دارد، ارگانهای دولتی وجود دارد و نهادها و ارگانهای دولتی چنین وظایف و مسئولیت‌های را به عهده دارند و چنین نیازهای را تأمین می‌کنند. اما خلأ وحشتناک و تهدید کننده‌ای که در جامعه مهاجر ما وجود دارد، خلأ نهادهای فرهنگی است. یعنی ما نزدیک به ربع قرن از مهاجرت ما به این سرزمین می‌گذرد. جامعه دموکراتیک و آزاد، یک جامعه مرفه، جامعه با بالاترین میزان امکانات رفاهی و آموزشی و فرهنگی. اما با گذشت این زمانی به نسبت طولانی، یعنی نزدیک بیشتر از ربع قرن، ما هنوز در این جامعه دارای یک رسانه نیستیم. ما هنوز در این جامعه دارای یک نهاد فرهنگی که بتانه وضعیت فرهنگی ما را مدیریت کنه، همون مسئله انتقال تاریخی و فرهنگی ما را به عهده بگیره وجود نداره. مسئله زبان در حال محو شدنه، مسئله خاطره های تاریخی در حال محو شدنه، مسئله رابطه ما با نسل های قبلی ما که و حتی رابطه درون فامیلی ما در حال کمرنگ شدنه، در حال نابود شدنه. چرا؟ چون حوزه فرهنگی در واقع به یک نوع به حال خود رها شده. یعنی یک کسانی حاضر نیستن که برای این حوزه کار و فعالیت و زحمت بکشن. البته میدانیم که در افغانستان هم و به صورت مشخص هزارها در افغانستان هم با چنین وضعیت مبتلا بودن، چون حوزه فرهنگی در واقع به نوعی حوزه‌ای بود که کسی چندان علاقمندی به کار و فعالیت و سرمایه گذاری برای آن نبود، چندان اهمیتی برای آن قائل نبودند. حوزه فرهنگ همیشه در جامعه ما در حاشیه حوزه‌های دیگر بوده، یا در حاشیه مذهب بوده، یا در حاشیه سیاست بوده، یا در حوزه بازار و پاره فعالیت‌های اقتصادی بوده و بیشتر هم در معرض سوء استفاده چنین مراکز اصلی که بتانسته برای اینها سیاست گذاری کنند، بیشتر از همه ابزار بسازند آن را برای تأمین انتظارات سیاسی یا تأمین پاره از منافع و علایق فردی و گروهی حتی اکثر در همین خلاصه شد. بنابراین ما اگر می‌خواهیم در چشمانداز با چند مسئله اساسی مواجه نشویم، باید همین اکنون فکر کنیم. یکی، قبلا اشاره کردن سخنرانی که در زبان انگلیسی صحبت میکردن به مسئله بحران هویت. مسئله بحران هویت چیزی نیست که ما از آن چشم بپوشیم یا احیانا با چشم پوشیدن از آن تصور کنیم که چنین مسئله دامنگیری ما نمیشود. دقت کنیم، این مسئله شکاف نسلی که در جامعه ما در حال به وجود آمدنه، رفته رفته عوارض و پیامدهای ویرانگر خود را بر ما تحمیل خواهد کرد، چی ما بخواهیم چی ما نخواهیم. این یک واقعیته. در تجربه جامعه هایی که دچار مهاجرت های گسترده هستند، جابجایی های جمعیتی صورت گرفته از یک طرف، مسئله بی سر و سامانی و آشفتگی گروه های مهاجر در جامعه های مقصد از طرف دیگر، تغییرات و تحولات فرهنگی شتابانی که در جامعه های مدرن وجود دارد، تغییرات رسانه‌ای که وجود دارد از طرف دیگر، تغییراتی که در نفس فرماسیون های اجتماعی در تمام تجربه های جامعه های انسانی دیگر وجود دارد از طرف دیگر، همه اینها به عنوان یک واقعیت های روی هم و متراکم در نهایت سبب میشه که ما هر دم دچار این مسئله شویم که ما کی هستیم.
و یافتن پاسخ برای چنین سوال کار آسانی نیست. یعنی یک بار دیگه جای عرض کرده بودم، نگاه کنید. اول مسئله برای هزارها خصوصا به لحاظ تاریخی خیلی واضح و روشن نیست که ما یا تاریخ افسانه‌ای یا تاریخ واقعی را که دیگران داشته باشه، که دیگران دارن ما هم داشته باشیم. دقت کنید. چرا؟ چون ما توانایی علمی و اقتصادی و فرهنگی چنین کاری را در اختیار نداشتیم. ما مثلا نه به دانش باستانشناسی لازم دسترسی داشتیم، نه به سکه شناسی، نه به خطوط تاریخی، نه به تاریخ نویسی حتی به صورت علمی و اکادمیک و حرفه‌ای. به هیچ کدام اینها ما دسترسی نداشتیم که اون گذشته ای را که دیگران کوشش کردن پاک کنن، حذف کنن ما را از تاریخ. ما توانایی علمی لازم برای ایستادگی در برابر این حذف تاریخی را در اونجا نداشتیم. در اینجا که طبیعتا اوضاع به مراتب بدتر و دشوارتر. این یکی. مسئله دوم اینه که وقتی که به بحران هویت توجه نکردیم یا راه حل برای بحران هویت پیدا نکردیم، جامعه ما می شود کانونی برای پدید آمدن و توسعه اشکال گوناگون از آسیب‌ها و مسائل اجتماعی. در این جامعه و میزانی که فرصت‌های تحصیلی و شغلی و اقتصادی وجود داره، و همون پیمانه آسیب وجود داره، مخاطرات گوناگون وجود داره. زندگی در یک جامعه آزاد، زندگی در یک جامعه دموکراتیک و مرفه همیشه به معنای نباید به عنوان یک فرصت مثبت نگاه شود. ظرفیت‌های گوناگونی برای آسیب هم هست. برای مثال در این جامعه اعتیاد وجود داره، اشکال گوناگون از اعتیاد. در این جامعه خودکشی وجود داره، شما داستان‌های گوناگونی رو می‌بینید. در این جامعه افت تحصیلی وجود داره، آنچنانی که با انتظار می‌رود پیشرفت تحصیلی و موفقیت علمی در این جامعه چشمگیر نیست، مورد انتظار نیست. در این جامعه اشکال گوناگونی از خشونت‌های خانوادگی و فروپاشی خانواده‌ها وجود داره. همه این مسائل را اگر شما در این نسل تجربه می‌کنید که تمام چیزهایی را که از اونجا از جامعه مبدأ در اختیار دارین تجربه می‌کنین، تصور می‌کنین که برای نسل‌های فردا چی اتفاق می‌افته، چی چیزی را ما برای فرزندان خود داریم میراث می‌گذاریم. بیاین یک انتخاب کنیم. برای مثال اگر مجبور به انتخاب باشیم برای این که برای مثال برای فرزندان خود یک خانه موتر، برای مثال یک بزنس به یادگار بگذاریم در چنین جامعه‌ای، این خیلی برای فردا و آینده این راهگشا و تعیین کننده و سرنوشت ساز هست، یا نه برای همین نسل یک دید و نگاه روشن نسبت به خودش در اختیارش قرار بدیم؟ کدام اینها در آینده راهگشاتر خواهد بود؟ اگر ما امروز این کار را نکنیم، خب فرصت‌های اقتصادی و دارایی‌های اقتصادی قابل به دست آمدن دیگه. هر کس میتونه از طریق کار و کوشش و زحمت و تلاش چنین نیازهای خود تأمین کنه. اما وقتی که کم کم این گذشته‌ها و پیوستگی‌ها و نسبت‌ها فراموش شد، چنین چیزهایی را چی کسی بعد میتونه احیا کنه؟ با چی هزینه و توانی میتونه چنین چیزهایی را احیا کنه؟ به اینها فکر کرده ایم؟ ما به نظر من نیاز به یک چیزه، این ختم سخن. در پاره از رفتارهایی که تا کنون انجام داده ایم باید تجدید نظر کنیم. در خود ما تجدید نظر کنیم، در رفتار ما، در فهم ما، در آگاهی ما، در قضاوت‌هایی که نسبت به دیگران داریم، در فهمی که از واقعیت‌های گذشته و امروز داریم، در فهمی که از مسائل خود داریم باید تجدید نظر کنیم. چرا؟ بسیار ساده است. یک دلیل خیلی واضح و روشنی داره که میگم باید. مثلا همه ما و شما بدون استثناء در سراسر جهان، شما فضای رسانه‌ای و مجازی رو دنبال کنین، فضای حقیقی رو دنبال کنین، محافل و حلقات دوستانه رو که هست دنبال کنین، همه ما از یک چیز شاکی هستیم دیگه، یا چند چیز در گفتار ما بی‌نهایت برجسته است میشنویم. یکی اینه که هزارها با هم متحد نیستن. خب این کسانی که با هم متحد نیستن کی هستن؟ خب ما هستیم دیگه، درست؟ یعنی وقتی که شما فی المثل به عنوان یک مردم در معرض حذف، یک مردمی که
بردگی تاریخی و قربانی شدنهای تاریخی و دهشتهای تاریخی رو سپری کرده این، وقتی خودتان توانایی نشستن در کنار همدیگر رو ندارین، چی کسانی مسئوله و چی کسانی باید بیاره شما را در کنار هم بگذاره؟ وقتی شما حتی حاضر نیستین فی المثل زیر خیمه امام حسینی که با او معتقدین و حاضرین برای تجلیل آن در بدترین شرایط از خودگذری و احسان نشان بدهید کنار هم بشینین، چی طاقت و توان مسئولیتی نداره که شما را کنار هم قرار بده؟ متحد نبودن کی؟ متحد نبودن همین تک تک آدم هایی که اینجا هستیم و تک تک آدم هایی که در بیرون هم دیگه. کی باید متحد شود برای حل مسائل؟ کی باید مستجیب شود برای حل مسائل؟ وقتی شما نمیتونید از کوچکترین مسائلی که هیچ مبنای واقعی نداره از خودگذری نشان بدهید، چرا انتظار داریم که دیگران بیاین مسائل شما را حل کنند؟ مگر آمریکا، اروپا، استرالیا، فی المثل دولت‌های دیگر پول اضافی، وقت اضافی، فرصت اضافی و امثالهم رایگان و خیرات داره که بیاره برای شما حل مسئله کنه که شما خودتان میتونید فقط با اندک تغییر در ذهن و آگاهی خودتان آن را حل کنید. اینو باید دیگران برای شما حل کنید. شما در این جامعه مثلا به اطرافتان نگاه کنید، تنها مهاجر این جامعه ما نیستیم، گروه های گوناگونی هست، عراقی ها هستن، لبنانی ها هستن، ایرانی ها هستن، چینی ها هستن. جامعه چند ملیتی است که گروه های قومی گوناگونی وجود داره. آنها چی نوع الگوی رفتاری و فرهنگی و آموزشی را برای حفظ هویت خود انتخاب کردن؟ مثلا چرا اونها دنبال این رفتن که مکتب تأسیس کنند؟ چرا دنبال این رفتن که آیین‌ها و مناسک خود را آیین‌ها و مناسک ملی و فرهنگی خود را با خوبی و با توانایی و رونق تمام سرمایه گذاری کنند و برگزار کنند؟ چرا یادمان‌های تاریخی برای آنها مهم بوده؟ چون مسئله هویت و انتقال هویت برای آنها مهم بوده. مسئله حفظ اون استمرار پیوستگی تاریخی برای آنها مهم بوده. مسئله ما همینه دیگه. خیال میکنیم که مسئولیت های تمام شرارت ها و بدی های جهان به عهده دیگران هست، کسی دیگر این کار را کرده، ما در این وسط هیچ کاریم، هیچ کارهایی که همیشه طلبکار از دیگرانیم و همیشه مستمند نیازمند کمک که دیگران باید بیای مسائل ما را حل کنه. این زیاد میشنویم دیگه، برای جامعه کار کرده، برای جامعه کار کرده، برای مردم. خب مگر نمیگیم که طاقت از مردم طاقت خداست، زور مردم زور خداست؟ این چنین زوری برای حل مسائل فوری خودش که در حال نابودی هست در کجاست؟ چرا از این زور برای حل مسائل فوری که جامعه را در حال قطع کردن استفاده نمی‌کنه؟ منتظر چی هستیم؟ میخوایم چه اتفاقی فراتر و بالاتر از این بیفته؟ شما امروز برای مثال همین لحظه در اینجا نشستیم، دو نسل در کنار هم پدران و فرزندان هستیم. خانم‌ها را که از جلسات حذف کردیم، پدران و فرزندان. این پدر و فرزندی که امروز برای مناسک امام حسین و عاشورا به دو زبان نیاز پیدا میکنه، پس فردا به چی نیاز پیدا میکنه؟ چرا به این فکر نمیکنید؟ اینه که کسی دیگه نمیتونه برای شما حل کنه. اینه که دیگه وظایف دولت ها نیست، وظایف سازمان ملل نیست، وظایف ملا نیست، وظایف معلم نیست، این که مسائلی که مربوط به خود شماست. دارایی هست، پول هست، ثروت هست، درآمد هست، صدها و هزاران نسل دانشگاهی و درس خوانده و دانش آموخته هست. جهان امروز ظرفیت انتقال فرصت‌های رسانه‌ای و امثالهم هست، اما برای ما چی نیست؟ هیچ انگیزه برای حفظ و مراقبت از خود نداریم. برای ما خود ما مهم نیستیم. ما هر چیز را به یاد میاریم، برای هر مسئله راه حل در ذهن داریم، یا راه حل واقعی یا راه حل تخیلی. اما یک چیزی که اینجا فراموش شده، اون خود ما هستیم. خود ما با اون دردهای ناسوری که داره، برگردیم به خود ما، حداقل یک بار فکر کنیم. ما خود ما آن را فراموش کرده. در همین اکنونی که شما اینجا هستین، برای مثال من اینجا بیان حتی اگر شده کمپین یک تبلیغات هم تلقی کنین مجازی. همین اکنون در بخش‌های از داخل کشور پروژه‌های در جریان برای اینکه فی المثل آب‌ها را مهار کنه، راه‌ها را تصحیح کنه و یک مقدار امید و سهولت ایجاد کنه برای اینکه اون خاک و اون سرزمین به صورت مطلق از دست نرود. در یک جامعه مهاجری که میتونه چنین پروژه‌های را حمایت کنه، میفهمید همین اندازه کاری را شما تاکنون بعضی‌هایتان، مطمئنم بعضی‌هایتان نه همه‌تان انجام دادین، میفهمید چقدر سرنوشت ساز بوده، چقدر امید ایجاد کرده، چقدر حل مسئله کرده.
میتونین همین حرکت های کوچیک میتونه مسائل کلان را حل کنه که فردا ممکنه تبدیل شود به مسئله‌ای که اصلا حل نمیشه. برای مثال اگر یک بخشی از یک جغرافیا تخلیه شود از جمعیت، برای مثال به خاطری که آب نیست یا نمیتونه آب آشامیدنی خود تامین کنه، توان اقتصادی و تکنیکی لازم برای مهار آبها را نداره، برای مثال اگر تخلیه شد دیگه برای همیشه تخلیه هست، برای همیشه چراگاه میشه برای کوچی، برای کسانی دیگه. و همون نشانه کوه، سنگ و همون نقشه جغرافیایی را که شما در اختیار داشتین که اگر فردا فرزندانتان از فرزندانتان اگر پرسیدن ما از کجا بودیم، من داخل بتانه روی یک نقطه جغرافیایی یک جایی را نشان بده که اینجا هم از دست میره. همین پیمانه کمک هایی هم که شما میکنین برای همونجا مفید مؤثره، نه تنها مفید مؤثره که سرنوشت ساز میتونه بخش وسیع از یک جغرافیا و قلمرو را در اختیار و کنترل مردم شما، برادران شما، پدران شما، خانواده ها و فامیل شما نگاه کنه. ما حاضر هستیم برای مثلا مصرف های گوناگون و وحشتناکی که در این جامعه است. شما میخواین با این کارا چی را به کی اثبات کنید؟ خود جامعه سرمایه داری هست دیگه، صدها میلیارد سرمایه در این جامعه در حال چرخیدنه. شما مثلا با این مصرف های چیز میخواین کی رو به کی اثبات کنید؟ کی رو به چی نشان بدید؟ در حالی که کنترل و مدیریت همین چیزهای کوچیک میتونه سرنوشت ده ها هزار انسان در اون مهنت کرده، در اون جهنمی که الان ما گرفتارش هستیم تغییر بده، در همین جا تغییر بده. یعنی شما وقتی که مثلا برای نهادهای فرهنگی این جامعه، برای زبان، برای تاریخ، برای انتقال میراث گذشته، برای حفظ اون هویت و برای کاهش و مهار بحران هویت که گرفتارش هستیم، حاضر به هزینه کردن نیستیم. این معناش این میشه که خود ما دو چیز هست دیگه در ما، یا ما همچنانی که قید سرزمین و خاک و تاریخ و خاطره و گذشته و جامعه خود را زدیم آمدیم برای در هوای زندگی در یک جامعه مرفه با اون رسیدیم برای ما پایان کاره و سرنوشت فردا و نسل‌های فردای ما مهم نیست، مربوط به خودش است و دولت‌های میزبانی که هر تدبیر و سیاست را که در پیش داشته بودن تطبیق کنه. یا این معنی میده یا نه ما گرفتار یک سری عادت‌هایی شدیم که آنها را از دهات افغانستان با خود اینجا آوردیم و در قلب یک جامعه شهری مدرن با تمام جان و با تمام طاقت تلاش خود کوشش میکنیم که آن را حفظ کنیم. حفظ کردن چیزهایی که از آن گریخته ایم، چیزهایی که از آن فرار کرده ایم، اما در اینجا دوباره کوشش میکنیم که آن را حفظ کنیم. این یک خسارت برای جامعه ما، این یک آسیب برای جامعه ما. من حضور خواهی میکنم طولانی شد. در جمع عرایض من اینه که ما اگر میخواهیم وضعیت ما همینی که هست دوام کنه، همین انسانهایی که در گذشته و امروز بوده این باقی میمانیم، چون خروجی اون کارها همین هایی بوده، همین چیزهایی بوده که الان هست. اگر ما میخواهیم برخی از مسائل اساسی و نابود کننده و تهدیدات نابود کننده خود را حل کنیم، برای حل چنین مسائل ما باید خود ما تغییر کنیم، با خودمان خلوت کنیم. نیاز نیست که شما تلاش کنیم این جهان و کسی دیگه ای در این جهان تغییر بدیم که تا حالا تلاش کردیم نشده. خود ما را، نفس ما را، کاری را که نکرده ایم باید بکنیم، کارهایی را که کرده ایم نتایج آن برای خانواده ما، فامیل ما، فرزندان ما و محیط ما و مردم ما خطرناک بوده، مضر بوده، احیانا تکرار نکنیم. مسئله بعدی اینه که اهمیت اگر برای ما هویت مهمه، چی هویت مذهبی، چی هویت تاریخی و قومی، چی هویت فرهنگی در کلیتش، هویت اگر برای ما مهمه، در کنار کار و فعالیت هایی که در نهادهای مذهبی وجود داره که یک نیاز هم هست، نیاز مهمی هم هست، و نهادهای فرهنگی و فعالیت های فرهنگی در این جامعه بها بدهیم، وقت بگذاریم برای مهمتر از همه اینه که اهمیت بدیم. وقتی یک چیز را اهمیتش درک کردیم طبیعتاً تبعاتشان هم خواهد آمد. من خیلی عذرخواهی میکنم از حضور شما و از روحانی معظم محفل برای اینکه وقتتان گرفتم. خیلی متشکرم از توجه همه تان. بر محمد و آل محمد صلوات.